اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی را بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم خاطر همه نعمتهای خوبش. همه نعمتهای خداوند خوب هست، هم مادی هم معنوی، چون خود خداوند خوب هست. همه نعمتهای خداوند مفید هست، چون خداوند مثبت نگر هست و حکیم هست. همه نعمتهای خداوند سلامت، رشد، توان، سعادت آفرین هست. همه نعمتهای خداوند برای ما و شما بندگان خدا هست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و ما بكم من نعمت فمن الله و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. جا داری که بعد از تشکر از خداوند از بانیان و برگزار کنندگان این مجلس رشد و توانمندی و این مجلس بسیار ارزشی و مفید نهایت تشکر و قدردانی بشود و خدا قوت بگوییم و این بزرگواران را قوت قلبی اهدا بکنیم با تشویقات و ترغیباتمون که همیشه این استعداد را داشته باشند چنین مجالس پرخیر و برکتی را برای رشد و توانمندی ما برگزار کنند، برای امیدواری دوستان و ناامیدی دشمنان. فرصتی پیش آمده، نعمتی حاصل شده، فرصتها و نعمتها را با قدر شناسی و سپاسگزاری مغتنم بشماریم و با تشکر و قدر شناسی و سپاسگزاری شاهد تکرار نعمتها، شاهد تکرار فرصتها، شاهد تکرار توفیقات خداوند باشیم. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. بعد از این همه سخنرانان و اندیشمندان بزرگوار که به همه موضوعاتی که در ذهن بنده و امثال بنده وجود داشت برای گفتن صحبت کردن کمی دشوار است، چون از دیروز تا امروز تقریباً به همه مسائل پرداخته شد. موضوعی که دوستان عنایت کردن گستردگی تهاجم فرهنگی است، ولی از دیروز که من تو جلسه بودم تا امروز همه علما و اندیشمندان به نحوی به این مسائل پرداختند. همه صحبت‌ها بدون استثناء اشاره به این تهاجم فکری فرهنگی
داشت، اما به خاطر ادای احترام و اطاعت از بزرگواران در اون مدت وقتی که مشخص شده مسائلی رو حتی اگر شده به تفسیر یک آیه از قرآن اگر توفیق پیدا کردم میپردازم. امیدوارم که سبب رشد در زندگی خود بنده و خانواده بنده و همچنین مستمعین و سروران و عزیزان بشود. تهاجم فکری فرهنگی که مشخصه، وقتی تهاجم هست مهاجم هم هست. نوع تهاجم توسط مهاجمین باز هم مشخصه، فکری فرهنگی. علم و دانش احتکار و انحصار یک ملت نیست که در طول زمان همیشه یک ملت یا یک مملکت مقتدر باشد. در طول تاریخ قدرتمندان زیادی بودند، همینطوری که امروز تق قطبی یا جهانی شدن در دنیا حاکم است. در طول زمان وقتی که تاریخ و ورق بزنیم دولتمندانی بودند که حالا چه به نیکی و خوبی و چه به بدی و شرارت بر دنیا حکومت می کردند و حرف اولو می زدند و دنیا در قبضه اونها بود. مهاجمین فکری فرهنگی سه گروهند. روش و راه‌های مبارزه این مهاجمان در طول تاریخ عوض می شود. از مبارزه میدانی رو در رو خیری ندیدند و بارها تاریخ ثبت کرده شکست ذلیلانه ابرقدرت‌های دشمن در مقابل جماعت مؤمنه مسلمه معتقد به خدا. در نتیجه منصرف شدند، ابزار و وسایل رو تغییر دادند، از اشغال خاک‌ها به اشغال مغزها پرداختند با هزینه کمتر و فایده بیشتر و ماندگارتر. تهاجم فرهنگی ماندگارتر با کمترین هزینه ها برای دشمنان به وجود آمده. در نتیجه این را پسندیدند. متاسفانه خود مسلمان ها هم کمک کردند که بیشترین هزینه را مسلمانان بپردازند و کمترین هزینه را مهاجمان و مهاجمان را به عنوان سرپرست بپذیریم. بپذیرند غیر عالم جاهل و احمق بر عالم حکومت بکند. تغییر از پایین است. بر مصداق این حدیث
کما تکونوا یؤمر علیکم، اونطوری که شما هستید بر شما تسلط پیدا میکنند. نیاز نیست به فکر براندازی حکومت ها باشیم، نیاز است که از درون ما متحول بشویم. سید قطب رحمت الله علیه میفرمایند اقم دولت الاسلام فی نفسک تقم علی ارضک، دولت اسلام را در خود پیاده کن، در سرزمین تو پیاده خواهد شد. دکتر عبدالرحمن سمید رئیس بزرگترین مرکز خیریه کویت که در آفریقا خدمات میدهند، در محاضره و سخنرانی در مرکز تجاری دبی چند سال پیش من حاضر بودم، میگفت که سفری گذرمون افتاد به کشور جزرالقمر یا مدغشقر، دیدیم که بعد از چند روز در این کشور فقیر دیدیم که میان اون همه سیاه‌پوستا یک سر زیبا روی سفید جذاب جوان به تنهایی اون جمع سیاه‌پوستا جلب توجه کرد، مثل شمعی که در تاریکی روشن می‌شود. به طرف شما وسط این سیاها چه کار میکنید؟ بلافاصله برگشت گفت من مسیحی هستم. مسیحی هستید؟ خودم رو جمع جور کردم، با خانومم بودم. مسیحی وسط این سیاهای مسلمان چه کار میکنید؟ گفت من مأموریت پیدا کردم. از طرف کی؟ از طرف پدر روحانی، از طرف پدرم، پدر روحانی، بزرگ کشیشان لبنان، عروس خاورمیانه و خوش آب و هواترین کشوره که خیلی ها برای اوقات تابستانی به این کشور سفر میکنن. وسط اون همه فقر و بیماری و سختی ها این زن جوان سفید وسط سیاه ها با دو فرهنگ بیگانه گفت دخترم مأموریت تو چیست؟ گفت تبشیر و تبلیغ دین مسیح. برای چه کسانی؟ برای این خواهرای مسلمان، برای مسلمانا. گفت چند ساله که مأموریت انجام میدی؟ گفت 8 ساله. گفت کی مأموریت تمام میشه؟ گفت هر وقتی پدر روحانی دستور بده، هر وقتی بابا بگه بر بگرد من بر میگردم. جناب دکتر به گریه افتاد، گفت مردان مسلمان همتتون به اندازه یک زن تبشیری و مسیحی باشد که میخواهد باطل را جلوه بدهد و حق تبدیل بکند. چقدر باید به خودش فشار بیاورد و هزینه بکند تا باطل حق شود. ولی شما که حق در اختیارتونه، کی مأموریتت تمام می شود؟ هر وقتی که بابا دستور بدهد. آیا ما و شما به امر اولوالامر و علمامون هستیم یا نیستیم؟ آیا ما و شما سربازان بدون مرخصی جان برکف ایثارگر خستگی ناپذیر فداکار هستیم یا نیستیم؟ با 4 رکعت نماز خوندن که دنیا متحول نمی شود، با عبادت فردی که تحول ایجاد نمی شود. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. باید خارج بشویم، باید حرکت بکنیم، باید داعی بشویم، باید مبلغ بشویم، اما با ابزار نه بدون ابزار. بدون ابزار نمی شود. ابزار رو باید به کار گرفت. ابزار زمان سرعتی را باید به کار گرفت. ما در عصر سرعت زندگی می کنیم، نباید از ابزار کند استفاده بکنیم. با همون ابزار سرعتی که اونا
به غزو و جنگ و تهاجم فکری ما می آیند و در کوتاهترین مدت ما را خام می کنند، روشنفکران ما را خام می کنند، جوانا و تحصیل کرده ما را تهی می کنند، سرمایه های ما را به یغما می برند. ما هم باید از ابزار سرعت در عصر سرعت استفاده بکنیم. نه اینکه دشمن قوی است، ما ضعیفیم. نه اینکه دشمن آمده، ما رفتیم. عدم حضور ما حضور دشمن را فعال کرده. عدم پذیرش ما سرمایه های ما دشمن پذیر شدند. المبشرون، گروه دوم المستشرقون، اینها خیلی دقیق تر و حساب شده تر حرکت می کنند. خاورشناسان، مستشرقان، متشکل از دانشمندان و متفکرین و اندیشمندان غربی هستند که مسیحی هستند، مراکز استشراقی دارند. یکی از این مراکز و بزرگترین مراکز استشراقی در اتریش است، مرکز لیدن. حتی آمدن بزرگترین فهرست معجم مفهرس الفاظ حدیث رو نوشتن، نه برای خدمت به حدیث، دانشمندانه به زبان فرانسوی نوشته شده، المعجم المفهرس لالفاظ الحدیث. برای استفاده خودشون تمامی آیات و احادیث رو بردن تو لابراتور و زیر ذره‌بین دارن بررسی میکنن که کجا میتوانند فرصتی پیدا بکنن ضربه بزنن، ناباوری ایجاد بکنن، اراده های آهنین و فولادین ایمانی امت اسلامی را پوشالی بکنند. خاورشناسان میشناسیدشون؟ اینایی که مواد فروشن، فیلم های مبتذل و سر چهارراه ها میفروشن، سیگار رو توزیع میکنن، مدل ها و مدها رو ترویج میدن، اینا نتیجه تفکر خاورشناسا و مستشرقین هستند. اینها اونا نیستند، اینها برنامه ریزی اونهاست، اینها سیاست گذاری اونهاست. خاورشناسان چه چیزهایی رو مد نظر دارن؟ رو فرهنگ، رو هنر، رو آداب، رو رسوم، رو زبان، رو باورها کار میکنن. از جهتی به مبشرین خدمت میکنن و از جهتی به مستعمرین خدمت میکنن. استعمارگران طبق برنامه ریزی مستشرقان حرکت میکنند. از جمله زبان، کدوم زبانی رو خاورشناسان زیر سوال بردن؟ زبان دین و ایمان ما، قرآن ما رو زیر سوال بردند. نمونه بارزش ترکیه، مرکز آخرین خلافت اسلامی دولت عثمانی. دانشجویی در دانشگاه مدینه با هم درس می‌خوندیم، قرآنی رو به من نشان دادن که با حروف لاتین نوشته بود. گفت این از برکت آتاتورکه، کسی که ملقب بود به پدر اتراک. قرآن رو به حروف عربی، نه ترجمه، نه تفسیر، کلمات خدا را با حروف لاتین. بهشون گفتن شما ترکید، شما بلوچید، شما افغانید، شما کردید، شما لورید، شما که عرب نیستید چرا افتخار میکنید به زبان عربی؟ به زبان خودتون افتخار بکنید. در نتیجه کتابی آوردن همین دوستان، کتابی که قبل از دولت عثمانی نوشته بود. باور بکنید که
خود همین ترکا میگفتن که شما محمد صالح میتونی لغت دولت عثمانی ترک ها را که فارسی هستی و عربی بلدید بخوانید، ولی ما که ترکی نمیدونیم بخوانیم چون به حروف عربی نوشته شده. در نتیجه بیگانه کردن. الان ترکیه مذبذبه، نمیدونه که به شرقی یا به غربه، میخواد ملحق بشه به اتحاد اروپا. باید از چه چیزی تنازل بکنه؟ ملحق شدنش رو حساب چه چیزی باشه؟ اما گروه سوم استعمارگران، چه کلمه زیبایی است، استعمار. الف و سین و ت دلالت بر طلب میده، طلب امران و آبادی و اعمار در زمین. کجا این کلمه، این واژه کجا میخواند با واقعیت ها؟ حتی واژه ها رو مصادره میکنن. استعمار. از کلمه جذاب زیبا استفاده میکنن. ما برای عمران و آبادی میاییم، ما برای عمران و آبادی میاییم. چه عمرانی؟ یکی از روش‌های معتاد کردن جوانای ما، گردو میپاشن تو گل محمدی. اول صبح برای دختر دبیرستانی هم کلاسیش گل تقدیم میکنه، فکر میکنه گل بو میکنه ولی گرد بو میکنه، هروئین بو میکنه. استعمار. استعمار چه اهدافی دارد؟ اونها تغییر، تحریف زبان و فرهنگ و دین و باورها و اصول و ارزشها رو. و استعمار چه کار میکنه؟ استعمار عملی میکنه، لشکرکشی سیاسی و نظامی میکند، سیاست رو تسخیر میکند و با قدرت نظامی هیمنت خودشو بر جهان میگستراند. هل من مخرج؟ آیا راهی برای خروج هست؟ بازگشت صادقانه و جانانه و عاقلانه و خردمندانه و هدفمندانه به قرآن و سنت، دو مصدر عز و قوت مسلمین، که در این دو مصدر مصدری به اسم جهاد هست. من برای به تفسیر این آیه میپردازم و هر وقتی وقت تمام شد، قبل از اینکه وقت تمام بشه 5 دقیقه زودتر تذکر بدید. آیه آخر سوره عنکبوت، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. آیه کوتاه، آیه کوتاه اما پرمحتوا، پرمعانی، پرانگیزه، امیدوار کننده، نیروبخش. والذین جاهدوا، در وهله اول در رو باز کرده، گفت والذین. هر کسی میاد تو الذین شرکت بکنه. الذین از الفاظ عمومه، از صیغه های عمومه. والذین کلمه بعدیش جاهدوا. این الذین باید یک ویژگی داشته باشند، بذل و بخشش بکنند، جهاد بکنند. جهاد یعنی چی؟ از جهد گرفته شده. جهاد یعنی بذل و بخشش وسعت، اون چیزی که در توانته. والذین جاهدوا فینا. این بذل و بخشش کلمه سوم منضبطش میکنه، مؤثرش میکنه. نه هر بذل و بخشش و جهادی نیروزاست، نور و نیرو تولید میکنه، رشد و توانمندی تولید میکنه. نه، والذین جاهدوا فینا. باید این جاهدو رو ربانیش بکنیم، خداییش بکنیم. فینا نتیجه چی میشه؟ خداوند میتونست بگه اهدیهم سبلنا او اهدیهم سبیلی، بلکه خداوند گفته لنهدینهم. با 2 تا از ابزار تأکید کرده. خدا نیازی نداره که برای بندگانش اینطوری ضمانت بده.
ولی اینطوری ضمانت داده خدایا ما حرف تو را قبول داریم بدون تأکید و قسم، تو رب ما هستی، ما عبد تو، ولی بازم تأکید کرده که ذره شک در دل ما راه پیدا نکنه که خدا ما را نصرت نمی کنه. لنهدینهم سبلنا، نه یک راه، ما همه راه های متصل و منتهی به خودمون نشونشون میدیم و اونها رو تو اون راه قرار میدیم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. آخرین سندیت چیه؟ و این الله لمع المحسنین، خداوند همراه نیکوکاران و محسنین است. کجای قرآن و چه کسی غیر از محسنین و نیکوکاران و مؤمنین این سندیت رو دارند؟ چرا ما پذیرفته هستیم که شکست خورده ایم؟ پذیرفتن شکست کفره. ما که امت ذلیل و بدبخت و دربدری نبودیم، ما که امت فقیر و بیچاره و بیفرهنگ و جاهل و احمقی نبودیم. این همه توان کجا رفته؟ میدونه علتش چیه؟ فاصله گرفتنه، متشدد شدنه، نیروها را بر علیه توانها و نیروهای خودی به کار گرفتنه. کجای قرآن خداوند گفته ان الله مع الظالمین؟ تا ظالم احساس قدرت بکنه که من قوی هستم و به ظلم بپردازه. کجای قرآن گفته ان الله مع الکافرین، ان الله مع المتکبرین، مستکبرین، فاسقین، فاجرین، منافقین؟ چرا ناامید شدید؟ هیچ جای قرآن نیست که خدا بگه من همراه منافق و ظالم و کافر و مستکبرم. چرا ضعیف شدیم؟ 5 تا جهاد داریم. 1 جهاد مالی، 2 جهاد تبلیغی، 3 جهاد تعلیمی، 4 جهاد سیاسی، 5 جهاد نظامی. تو توان شرکت در کدومشو داری؟ هر کدوم دوست داری بفرما. هر کسی به اون چیزی که توان داره و هنر داره و اختصاص داره شرکت میکنه. عالم نیستی، مالداری، جهاد مالی. من یه درد بگم اینجا. 3-4 سال پیش یک سفری به بنگلادش داشتم. در اجتماع جماعت تبلیغ، این حرکت مبارک خیرخواهانه، در اجتماع جماعت تبلیغ داکا شرکت کردم. وقتی که حضور مبلغین و از ایران خودمون شمردم 6 نفر یا 7 نفر بودن، در صورتی که در اجتماع رایبند 20,000 بالاترین درصد ایرانی ها هستند. علت پرسیدم، گفتن چون پول ویزا و بلیط و رفت آمد خیلی گرانه، 600,000 تومنه. رایبند با 50,000 تومن میره. پول لازم هست یا نیست؟ این 20,000 نفر نمیخواستن تو جلسه داکا شرکت بکنن، ولی پول در اختیار نبود. سال 79 استادی آمد یک کلاس آموزشی در بهزیستی بندرعباس گذاشت، گفت 500 شرکت دایناسوری اقتصادی بر دنیا تسلط دارن که 219 تاش آمریکاییه. یکیش مایکروسافته که 580 میلیارد دلار سپرده داشته در سال اون سالی که اون دکتر صحبت میکرد. مال مذهب نداره، مذهب مال مذهب صاحبشه. اگر تو مؤمن باشی مالت هم مؤمنه. اگر تو مؤمن باشی مالت مؤمن باشه، به غیر از راه ایمان خرج نمی کنید. جهاد تبلیغی، چقدر شبکه های ماهواره‌ای تبشیری ضد اخلاقی، جواب این شبکه ها را نمیشه با خطبه جمعه داد. خطبه جمعه محدوده. ماهواره
من یه مثال بزنم. 2 نفر میخوان برن 50-100 کیلومتر 200 کیلومتر تبلیغ بکنن. یکی با پیغام قرازه سال 60 داره حرکت میکنه، بهترین و نخبگان علما توش نشستن، قرآن و کتاب و سیدی های خوب و سخنرانی و نوارهای فلان و جزوه های عقیدتی و ایمانی و اخلاقی توشه، با هول روشن میشه، بهترین علما هم توش نشستن. اما یه ماشین زانتیا مثلا مدل بالا، 4 تا شرابخوار و عیاش و مواد فروش، مواد، سیدی های مبتذل، کوتی های آبجو و شراب، فیلم های لختی، عکس های هنرپیشه ها تو ماشینن. تا تو بخوای ماشینت راه بدی، هول بدی، روشن بکنید، از کنار تو رد شده. اون کجا میره؟ همون جایی که تو میخوای تبلیغ دین بکنی، قرآن توضیح بکنید. تو زودتر میرسی یا اون زودتر میرسه؟ ابزار باید قوی باشه و سریع باشه. همه ابزار باید استفاده کرد. جهاد تبلیغی، جهاد تعلیمی. من یه آمار بدم. دکتر مشیری که از نمایندگان مجلس استان هرمزگانه، تو افتتاح مدرسه دانشکده تفسیر مدرسه سلطان علمای لنگه میگفت که غرب ژن‌های برتر ما رو در اختیار دارن و به اونجا میکشونن. جهاد تعلیمی. میگفتن که آلمان 6000 ژن برتر داره که هر ژن آلمانی برتر معادل پروفسور حسابی ماست. کشور ژاپن 5600، کشور ایتالیا سومه. کشور ما اونا از هر 1 میلیون نفر 6000 ژن برتر دارن. کشور ما که این همه علاقه به علم دارن و استعداد دارن، از هر 1 میلیون نفر 1.5 نفر ژن برتر. نه این که ما ژن برتر نداریم، استعداد نداریم. استعدادها رو شناسایی بکنیم. معدل 20 رو بفرستید حوزه های علمیه، نه معدل 10 و 12. معدل 20 رو میفرسته برای پزشکی، معدل 10 رو میفرسته برای ملا شدن. بعدم خودش ازش انتخاب میکنه ملاها چی هم. یعنی دین خدا فرزند معدل 20 تو رو ارزش نداشت که بفرستید حوزه علمیه. جهاد سیاسی و جهاد نظامی که این 5 تا جهاد تو هر زمینی که میتوانید باید سرمایه گذاری بکنید. اما جهاد نظامی هیبت مسلمانان است. زمانی که عالمی فتوای جهاد میدهد یا میگوید، اعلام میکند که ما چند هزار نیروی انتحاری داریم که هر کدوم بمبی هستن میفرستیم سراغتون، دنیا میلرزد، چون اونها ندارن و فقط مسلمان ها دارند. نصرت بالرعب مسیفت و شهر. جا داره من از 2 قشر اینجا تشکر ویژه بکنم. یکی حضور پررنگ خواهرها که من دیشب در خدمتشون بودم و بهشون گفتم فکر نکنی حمایش محمد ابن اسماعیل بخاری است. این حمایش مادر محمد ابن اسماعیله. کسی که بچهش یتیم شد، این زن این بچه رو گرفت بود به بلاد حرمین که امام بخاری بشود. پشت محمد ابن اسماعیل که کتابش صحیح ترین کتاب بعد از قرآن هست، یک زن بزرگی نهفته است. امام بخاری در سن طفولیت و کودکی و نوجوانی یتیم شده. این مادر مسئولیت پذیر بوده و این فرزند رو در اون روز سخت با 1000 مشکلات و دشواری برد به بلاد حرمین که اونجا ملتقى العلماء هست و اونجا محل ملاقات علما از جهان اسلام است که این فرزند نابغه جهان اسلام بشود و لقب امیرالمومنین در حدیث بگیرد. این حمایش محمد ابن اسماعیل نیست، این حمایش مادرشه. و دوم انتظامات و قشر جوانی که واقعا نظم دادن به این جلسه. خدا قوت، نمیگم دستتون در نکنه، میگم خدا قوت، چون وقتی خدا و قوت میگیم انسان نیرو میگیره. از حوصله همه شما تشکر میکنم. از اونجایی که وقت کمه مقید میشم به وقت و خیلی مسائل بود و راهکارها که انشالله در فرصتهای مفتوح دیگری و مجال رو باز میکنیم برای بزرگواران دیگه. التماس دعای خیر از همه شما بزرگواران دارم. خداوند ما و شما رو همه
حسن الخاتمه و خاتمه به خیر بگرداند. جزاکم الله خیر، موفق و مؤید و سربلند باشید و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.